شب و روز و گردان سپه را فرید خور و خواب و تندی و مه را فرید جزو را مدان کردگار بلند کزو شادمانی و زو مستمند شگفتی به گیتی زرستم رستم بس است کزو داستان بر دل هر کس است سر مایه مردی و جنگ از اوست خردمندی و دانش و سنگ از اوست به خشکی چو پیل و به دریا نهنگ خردمند و بینا و دل و مرد سنگ کنون رزم کاموس پیش آوریم ز دفتر به گفتار خیش آوریم چو لشکر بیامد راه چرم کلات از بر و زیر آب میم همی یاد کردند رزم فرود پشیمانی و درد و تیمار بود همه دل پر از درد از بیم شاه دو دیده پر از خون و تن پر گناه چنان شرمگین نزد شاه آمدند جگر خسته و پر گناه آمدند برادر را کشته بر بیگناه به دشمن سپرده نگین و کلا همه یک سر دست کرده به کش برفتند پیشش پرستار فش به دیشان نگه کرد خسرو به خشم دلش پر ز درد و پر از خون دو چشم به یزدان چنین گفت <applause> که ای دادگر تو دادی مرا هوش و رای و هنر همی شرم دارم من از تو کنون تا آگه تری بیشک از چند و چون وگرنه، نه به فرمودمی تا هزار زدندی به میدان پیکار دار تن توس را دار بودی نشست هران کس که با او میان را ببست زکین پدر بودم در خروش دلی داشتم پرغم و درد و جوش کنون کین نو شد ز کین فرود سر توس نوزر بباید درود بگفتم که سوی کلات و چرم مرو گر بر سر درم کزان ره فرود است و با مادر است سپه بد نجاد است و کنداور است دمان توس نامرد ناهوش یار چرا برد لشکر به سوی حصار کنون لاجرم کردگار سپهر ز توس و ز لشکر به برید مهر بد آمد به گودرزیان بر ز توس که نفرین بر او باد و بر پیل و کوس همی خلعت و پندها دادمش به جنگ برادر فرستادمش جهانگیر چون توس نوزر مباد چون او پهلوان پیش لشکر مباد دریغان فرود سیاوش دریغ که با زور و دل بود و با گرز و تیغ به سان پدر کشته شد بیگناه به دست سپهدار من با سپاه بگیتی نباشد کم از توس کس که او از در بند و چا هست و بس نه در سرش مغز و نه در تنش رگ چه توس فرومایه پیشم چه سگ ز خون برادر بکین پدر همی گشت پیچان و خست جگر سپه را همه خار کرد و براند ز مجگان همی خون به رخ برفشاند در بار دادن بر ایشان ببست روانش به مرگ برادر بخست بزرگان ایران به ماتم شدند دل ایران به درگاه رستم شدند به پوزش که این بودنی کار بود کرا بود آهنگ رزم فرود به دانگه کجا کشته شد پور توس سر سرکشان خیره گشت از پسوس همان نیز داماد او ریو نیز نبود از بد بخت مانند چیز چه دانست نام و نژاد فرود کجا شاه را دل بخواهد شخود تو خواهشگری کن که برناست شاه مگر سر بپیچد زکین سپاه نفرزند کابوس که ریو نیز به جنگ اندرون کشته شد زار نیز که کهتر پسر بود و پرخاش جوی دریغان چنان خسرو ماه روی چنین است انجام و فرجام جنگ یکی تاج یابد یکی گور تنگ چو شد روی گیتیز خورشید زرد به خم من در آمد شب لاش برد. تهمتن بی آمد به نزدیک شاه به بوسید خاک از در پیشگاه چنین گفت مرشاه را پیلتن که بادا و سرت برتر از انجمن به خواهشگری آمدم نزد شاه همان از پی توس و بحر سپاه چنان دان که کس بی بهانه نمرد از این در سخنها به باید شمرد و دیگر کزان بدگمان بود سپاه که فرخ برادر نبود نزد شاه همان توس تندست دست و هوشیار نیست و دیگر که جان پسر خار نیست چو در پیش او کشته شد ریو نیز زرسبان جوان سرفراز نیز گرو بر نباشد شگفت جهانجوی را کی نباید گرفت بدو گفت خسرو که ای پهلوان دلم پرز تیمار شد آن جوان کنون پند تو داروی جان بود و گرچه در از درد پیچان بود به پوزش بیامد سپه توس به پیش سپه بد زمین داد بوس همی آفرین کرد بر شهریار که نوشه بودی تا بود روزگار زمین بنده تاج و تخت تو باد فلک مایه فر و بخت تو باد منم دل پر از غمز کردار خیش به غم بسته جان راز تیمار خیش. همان نیز جانم پر از شرم شاه زبان پر ز پوزش روان پر گناه ز پاکی ز جان فرود و ز همی بر فروزم چو آذرگو اگر من گنهکارم از انجمن همی پیچم از کرده ی به ویژه ز بهرام و از ریو نیز همی جان خیشم نیاید به چیز اگر شاه خوشنود گردد ز من و از این نام ور بیگنا هنجمن شوم کین این ننگ باز آورم سر شیب را بر فراز آورم همه رنج لشکر به تن برنهم اگر جان ستانم اگر جان دهم از این پس به تخت و کله ننگرم جز از ترگ رومی نبیند سرم ز گفتار او شاد شد شهریار دلش تازه شد چون گلن در بهار چو تاج خور روشن آمد پدید سپیده ز خم کمان بردمید سپهبد بد بیامد به نزدیک شاه عبا او بزرگان ایران سپاه. بدیشان چنین گفت شاه جهان که هرگز پی کین نگردد نهان. ز تور و ز سلمن در آمد سخن از آن کین پیشین و رزم کهن. چنین ننگ بر شاه ایران نبود، زمین پرز خون خون دلیران نبود همه کوه پر خون گودرزیان به زنار خونین به بست میان همان مرغ و ماهی بر ایشان به زار بگرید به دریا و بر کوه سار از ایران همه دشت تورانیان سر و دست و پایست و پشت و میان شما را همه شادمانیست رای به کین نجنبد همی دل دلیران همه دست کرده بکش به پیش خداوند خورشید فش همه همگنان خاک دادند بوس چو روحام و گرگین چو گودرز و توس چو خراد با زنگه شاوران دگر بیژن و گیب و کنداوران که ای شاه نیکختر و شیر دل به بردز شیران به شمشیر دل همه یک به یک پیش تو بنده ایم ز تشویر خسرو سرف ایم اگر جنگ فرمان دهد شهریار همه سرفشانیم در کارزار سپهدار پس گیو را پیش خواند به تخت گران مایگان برنشاند. فراوانش بستود و بنباختش، بسی خلعت و نیک ساختش بیساختش. بدو گفت کن در جهان رنج من تو بردی و بی بهری از گنج من. نباید که بی رای تو پیل و کوس سوی جنگ راند سپهدار توس به تندی مکن سهم این کار خورد که روشن روان باد بهرام گرد ز گفتار بدگوی و از نام و ننگ جهان کرد برخیشتن تار و تنگ درم داد و روزیدهان را بخاند و سیبا سپه بد سخنها براند همان رای زد با تهمتن بران چنین تا رخ روز شد در نهان. چو خورشید برزد سنان از نشیب، شتاب آمد از رفتن با نهیب. سپه بیامد بی آمد به نزدیک شاه، عباگی به گودرز و چندی سپاه. به دو داد شاه هختر کاویان بران سان که بودی به رسم کیاند. زختر یکی روز فرخ به جوست که بیرون شدن را که درست همی رفت با کوس خسرو به دشت بدان تا سپه بد به دو برگذشت یکی لشکری همچو کوه سیاه گذشتند ور پیش بیدار شاه پس لشکران در سپهدار توس بیامد بر شهر زمین داد بوس بر او آفرین کرد و بر شد خروش جهان آمد از بانگ اسبان به جوش یکی ابر بست از بر گرد سم بر آمد خروشیدن گاودم ز بس جوشن و کابیانی درفش شده روی گیتی سراسر بنفش تو خورشید گفتی به آبندر است سپهر و ستاره به خوابندر است. نهاد از بر پیل پیروز مهد، همی رفت زینگونه تا رود شهد. حیونی به باد دمان، بشد نزد پیران همان در زمان، که من جنگ را گردن افراخته سوی رود شهد آمدم ساخته، چو بشنید پیران غمی گشت سخت فرو بست ور پیل ناکام رخت برون رفت با نام داران خیش گزیده دلا بر سواران خیش که ایران سپه را ببیند که چیست سرفراز چند است و با توس کیست رده برکشیدند زان سوی رود فرستاد نزد سپهبد درود و از این روی لشکر بیاورد توس درفش همایون و پیلان و کوس سپهدار پیران یکی چرب گوی ز ترکان فرستاد نزدیک اوی بگفتان که من با فرنگیس و شاه چه کردم ز خوبی به هر جایگاه ز درد سیاوش خروشان بودم چو بر آتش تیز جوشان بودم کنون بار تریاک زهر آمده است مرا همه رنج بهر آمده است دل توس غمگین شد از کار اوی بپیچید زن درد و پیکار اوی چنین داد پاسخ که از مهر تو فراوان نشان است بر چهره تو سرازاد کن دور شوزین زین میان ببندین در بیم و راه زیان بر شاه ایران شوی با سپاه مکافات یابی به نیکی شاه به ایران تو را پهلوانی دهد همان افسر خسروانی دهد چو یاد آیدش خوب کردار تو دلش رنجه گردد ز تیمار تو چنین گفت گودرز و گیب و سران بزرگان و تیمار کش مهتران سراغنده پاسخ آمد چوباد به نزدیک پیران بیس نژاد بگفتان چه بشنید با پهلبان ز توس و ز گودرز روشن روان چنین داد پاسخ که من روز و شب به یاد سپه بد گشایم دولب شوم هرچه هستند پیوند من خردمند کو بشنود پند من به ایران گذارم بر بوم و رخت سر نام بر بهتر از تاج و تخت و از این گفته ها بود مغزش تهی همی جست نو روزگار بهی هیونی برفگند هنگام خواب فرستاد نزدیک افراسیاب که از ایران سپاه آمد و پیل و کوز. همان گی و گودرز و, و توس فراوان فریبش فرستاده ام زهر گونه ای بند ها داده هم. سپاهی ز جنگا وران برگزین که برزین شتابش بیاید زکین مگر بومشان از بون برکنیم به تخت و به گنج آتش اندر زنیم وگر زکین سیاوش سپاه نیا ساید از جنگ هرگز نشاه نش چو بشنی دفرا این سخن سران را بخند از همه انجمن یکی لشکری ساخت افراسیاب که تاریک شد چشمه آفتاب دهم ده روز لشکر به پیران رسید سپاهی که از او شد زمین ناپدید چون لشکر بیاسود روزی بداد سپه برگرفت و بنه برنهاد ز پیمان بگردید و از یاد عهد بیامد دمان تا لب رود شهد تلایه بیامد به نزدیک توس که بربند بر کوه پیل کوس که پیران نداند سخن جز فریب چو داند که تنگند در آمد نهی درفش جفا پیش آمد پدید سپه بر لب رود صف برکشید بیا راست لشکر سپهدار توس به هامون کشیدند پیلان و کوس در روی سپاه هندر آمد چو کوه سواران ترکان و ایران گروه چنان شد زگرد گرد سپاه آفتاب که آتش برآمد ز دریای آب درخشیدن تیغ و ژوپین و خشت تو گفتی شبن در هوا لاله گشت ز بس ترگ زرین و زرین سپر ز جوشن سواران زرین کمر برآمد یکی ابر چون سندروس زمین گشت از گرد چون آب نوس. سر سربران زیر گرز گران چو سندان شد و پتک آهنگران ز خون رود گفتی میستان شده است ز نیز هوا چون نیستان شده است بسی سر گرفتار دام کمند بسی خار گشت تن ارجمند کفن جوشن و بستر از خون و خاک تن ناز دیده به شمشیر چاک زمین ارغوان و زمان سندروس سپهر و ستاره پرابای کوس اگر تاج جوید جهانجوی مرد وگر خاک گردد به روز نبرد به ناکام میرفت باید ز در چه زو بهر تریاک یابی چه زهر ندانم سرانجام و فرجام چیست بر این رفتن اکنون به باید گریست یکی نامداری با در جنگ نام به ابرند آورده از جنگ نام برآورد از دشت آورد گرد از ایرانیان جوست چندی نبرد چو از دور توس سپهبد بدید بغرید و تیغ از میان برکشید. به پور زره گفت نام تو چیست؟ ز ترکان جنگی تو را یار کیست؟ به دو گفت تر جنگ جنگی منم. سرفراز و شیر درنگی منم. کنون خاک را و از تو رخشان کنم به آبردگه بر سرفشان کنم. چو گفتار پور زره شد ببن بن سپهدار ایران شنیدین سخن به پاسخ ندیدی رای درنگ همان آبداری که بودش به چنگ بزد بر سر و ترگ آن نامدار تو گفتی تنش سر نیاورد بار بر آمد ز ایران سپه بوق و کوس که پیروز بادا سرف توس غمی گشت پیران ز توران سپاه ز ترکان توهی ماند آوردگاه دلیران توران و کندابران کشیدند شمشیر و گران که یک سر بکوشیم و جنگ آوریم جهان بر دل توست تنگ آوریم چنین گفت هومان که امروز جنگ بسازید و دل را مدارید تنگ گریدون که ایشان یکی نام ورز لشکر برارد به پیکار سر، پذیر فرستیم گردی دمان ببینیم تا بر گردد زمان، و زیشان به تندی نجویی جنگ، به باید یک امروز کردن درنگ. به دانگه که لشکر به جنبت زجای، تبیره براید ز پرد سرای، همه یک سر گرزها برکشیم یکی از لب رود برتر کشیم به انبوه رزمی بسازیم سخت اگر یار باشد جهاندار و بخت به اسب عقاب اندر آورد پای برانگیختان بارگی راز جای تو گفتی یکی باره آهن است وگر کوه البرز در جوشن است به پیش سپاو هم در آمد به جنگ یکی خشت رخشان گرفته به چنگ به جنبید توس سپه ز جای جهان پر شد از ناله کرنای به هومان چنین گفت که شور بخت ز پالیز کین بر نیامد درخت نمودم به ارژنگ یک دست برد که بود از شما نام بردار و گرد تو اکنون همانا به آمدی که با خشت بر پشت زین آمدی به جان و سر شاه ایران سپاه که بی جوشن و گرز و رومی کلاه به جنگ تا آیم به سان پلنگ که از کوه یازد به نخچیر چنگ ببینی تو پیکار مردان مرد چو آورد گیرم به دشت نبرد چنین پاسخ آورد هومان به دوی که بیشی نخوب است بیشی مجوی گریدون که بیچاره ای را زمان به دست تو آمد مشو در گمان به جنگ من ار جنگ روز نبرد کجا داشتی خیشتن را به مرد دلیران لشکر ندارند شرم نجوشد یکی را به رگ خون گرم که پیکار ایشان سپه بد کند به رزمن در اون دستشان بد کند کجا بی جنوگی و گیب آزادگان جهانگیر گودرز درز کشوادگان تو گر پهلوانی ز قلب سپاه چرا آمدستی بدین رزمگاه خردمند بیگانه خواند تو را دیوانه خواند تو را تو شو اختر کاویانی بدار سپه بد نیاید سوی کارزار نگه کن که خلعت کرا داد شاه ز گردان که جوید نگین و کلاه بفرمای تا جنگ شیر آورند دست را دست زیر آورند اگر تو شوی کشته بر دست من بداید بدان نام دارن جمن. سپاه تو بیار و بیجان شوند اگر زنده مانند پیچان شوند و دیگر که گر بشنوی گفته راست روان و دلم بر زبانم گواست که پر درد باشم ز مردان مرد که پیش من آیند روز نبرد پس از رستم زال سام سبار ندیدم چو تو نیز یک نام دار. پدر بر پدر نام بردار و شاه چو تو جنگ جوی نیابد سپا. تو شو تازه لشکر یکی نام جوی بیاید به روی روی. بدو گفت تو سی سرفراز مرد سپه بد منم، هم سوار نبرد تو هم نامداری ز توران سپاه چرا رای کردی به آوردگاه دلت گر پذیرد یکی پند من به جویی بدین کار پیوند من که از این کینه تا زنده ماند یکی نیاسود خواهد خواهد سپاهندکی تو با خیش و پیوند و چندین سوار همه پهلوان و همه نامدار به خیره مده خیشتن را به باد به باید که پند منایت یاد سزاوار کشتن هران کس که هست بمان تا بیازند بر کینه دست که از این کینه مرد گناهکار هیچ رهایی نیابد خرد را مپیچ مرا شاه ایران چنین داد پند که پیران نباید که یابد گزند که او ویژه پروردگار من است جهان دیده و دوستار من است به بیداد بر خیره با او مکوش نگه کن که دارد به پند تو گوش چنین گفت هومان به بیداد و داد چو فرمان دهد شاه فروخ نژاد بران رفت باید به بیچارگی سپردن به دو دل به یک بارگی همان رزم پیران نبر آرزوست که او راد و آزاده و نیک خوست بدین گفت و گوین درون بود توس که شد گیو را روی چون سندروس زلشکر بیامد به کردار باد چنین گفت کی توس فرخ نژاد فریبند هومان میان دو صف بیامد دمان بر برد کف کنون با تو چندین چه گوید براز میان دو صف گفت و دراز سخن جز به شمشیر با او مگوی مجوی از در آشتی هیچ روی چو بشنید هومان براش افت سخت چنین گفت با گیو بیدار بخت ایا گم شده بخت آزادگان که گم باد گودرز کشوادگان فراوان مرا دیده ای روز جنگ به آوردگه تیغ هندی به چنگ کس از تخم کشواد جنگی نماند که منشور تیغ مرا بر نخاند تو را بخت چون روی آهر من است به خان تو تا جاودان شیون است اگر من شوم کشته بر دست توس نبر خیزد آین گوپال و کوس به جای است پیران و افراسیاب بخواهد شدن خون من رود آب نگیتی شود پاک ویران زمن سخن راند باید بدین انجمن وگر توس گردد به دستم تباه یکی ره نیابند زیران سپاه تو اکنون به مرگ برادر گری چه با توس نوزر کنی داوری بدو گفت تو سین چه شفتن است بدین دشت پیکار تو با من است بیا تا بگردیم و کین آوریم به جنگ ابروان پرز چین آوریم بدو گفت هومان که داد است مرگ سری زیر تاج و سری زیر ترگ اگر مرگ باشد مرا بیگمان به آورد یه به که آید زمان به دست سواری که دارد هنر سپه سر و گرد و پرخاش خر گرفتند هر دو عمود گران همی حمله بردان برین این بران زمین گشت گردان و شد روز تار یکی ابر بست از بر زار تو گفتی شب آمد بر ایشان به روز نهان گشت خورشید گیتی فروز از آن چاک که عمود گران سرانشان چو سندان آهنگران به ابرندرون بانگ پولاد خواست به دریای شهدندرون باد خواست زخون بر کف شیر کفشیر بود همه دشت پربانگ شمشیر بود خماورد رو این عمود گران شد آهن به کردار چاچی کمان تو گفتی که سنگ است سر زیر ترگ سیاه شد ز زخم یلان روی مرگ گرفتند چمشیر هندی به چنگ فرو ریخت آتش ز پولاد و سنگ ز نیروی گردن کشان تیغ تیز خم آورد و در زخم شد ریز ریز همه کام پر خاک و پر سر گرفتند هر دو دوال کمر ز نیروی گردان گران شد رکیب یکی را نیامد سرندر نشیب کمربند بکس است و هومان بجست یکی اسب آسوده را برنشست سپهبد سوی ترکش آورد چنگ کمان را به ذه کرد و تیر خدنگ بران نام بر آن نامور تیر باران گرفت چپ و راست جنگ سواران گرفت ز پولاد پیکان و پر عقاب سپر کرد بر پیش روی آفتاب جهان چون ز شب رفته دو پاس گشت همه روی کشور پر الماس گشت ز تیر خدنگ اسپ هومان بخست تنه بارگی گشت با خاک پست سپر بر سر و نمود روی نگه داشت هومان سر از تیر اوی چو او را پیاده بر آن رزمگاه بدیدند گفتند توران سپاه که پردخت ماند کنون جای او ببردند پرمای بالای او چو هومان بر آن زین توزی نشست یکی تیغ بگرفت هندی به دست که آید دگر باره بر جنگ توس شد از شب جهان تیره چون آب نوس همه نامداران پرخاش جوی یکا یک بدو در نهادند روی چو شد روز تاریک و بیگاه گشت ز جنگ یلان دست کوتاه گشت بپیچید هومان جنگی انان سپهبد بدو راست کرد سنان به نزدیک پیران شد از رزمگاه خروشی بر آمد ز توران سپاه ز تو خشم گردن کشان دور باد در این جنگ فرجام ما سور باد که چون بود رزم تو ای نام جوی چو با توس روی اندر آمد بروی همه پاک ما دل پر از خون بودیم جزیزت نداند که ما چون بودیم به لشکر چنین گفت هومان شیر که ای رزم دید سران دلیر چو روشن شود تیر شب روز ماست که این اختر گیتی افروز ماست شما را همه شاد کامی بود مرا خوبی و نیکنامی بود زلشکر همی برخروشی توس شب تیره تا گاه بانگ خروس همی گفت هومان چه مرد من است که پیل جیان هم نبرد من است چو چرخ بلند از شبه تاج کرد شمام پراگند بر لاج برد تلاگز هر سو برون تاختند تا به هر پرده ای پاسبان ساختند. چو برزد سر از برج خرچنگ شید، جهان گشت چون روی رومی سپید. تبیره بر آمد زهر و سرای، جهان شد پر از ناله کرنای. هوا تیره گشت از فروغ درفش، تبرخون و شبگون و زرد و بنفش. کشیده همه تیغ و گرز و سنان همه جنگ را گرد کرده انان تو گفتی سپه و زمان و زمین بپوشد همی چادر آهنین به پرده درون شد خور تاب ناک ز جوش سواران و از گرد و خاک ز هر رای اسپان و آبای کوس همی آسمان بر زمین داد بوز سپهدار هومان دمان پیش صف یکی خشت رخشان گرفته به کف همی گفت چون من برایم به جوش برانگیزم اسب و برارم خروش شما یک به یک تیغ ها برکشید سپرهای چینی به سر در کشید مبینید جز یال اسب و انان نشاید کمان و نباید سنان انان پاک بر یال اسپان نهید بدان سان که آید خورید و دهید به پیران چنین گفت که ای پهلوان تو بکشای بند سلیه گوان ابا گنج دینار جفتی مکن ز بحر سلیج زفتی مکن که امروز گردیم پیروزگر بیا بد دل از اختر نیک بر و از این روی لشکر سپهدار توس بیا راست بر سان چشم خروس بروبر بر یلا آفرین خواندند و را پهلوان زمین خواندند که پیروزگر بود روز نبرد زهومان ویسه برابرد گرد سپهبد به گودرز کشفاد گفت که این راز بر کس نباید نهفت. اگر لشکر ما پذیر شوند، سواران بدخواه چیره شوند، همه دست یک سر به یزدان زنیم، منی از تن خیشتن بفگنیم. مگر دست گیرد جهاندار ما وگر نه، بدست اختر کار ما. کنون نامداران زرین کفش بباشید با کابیانی درفش از این کوه پای مجن بید هیچ نه روز نبردست و گاه بسیج همانا که از ما به هر یک دویست فزون است و تخاو اگر بیش نیست بدو گفت گودر زگر کردگار بگرداند از ما روزگار به بیشی و کمی نباشد سخن دل و مغز ایرانیان بد مکن اگر بد بود بخشش آسمان به پرهیز و بیشی نگردد زمان تو لشکر بیارای و از بودنی روان را مکن هیچ بشخودنی بیاراست لشکر سپهدار توس به پیلان جنگی و مردان و کوس پیاده سوی کوه شد با بنه سپهدار گودرز بر میمنه رده برکشیده همه یک سره چو روحام گودرز بر میسره ز نالیدن کوس با کرنای همی آسمان اندر آمد ز جای دل چرخ گردان بدو چاک شد همه کام خورشید پرخاک شد چنان شد که کس روی هامون ندید ز گرد که از رزم گه بردمید ببارید الماس از تیر میغ همی آتش افروخت از گرز و تیغ سنانهای رخشان و تیر سران درفش از بر و زیر گرز گران هوا گفتی از گرز و از آهن است زمین یک سر از نعل در جوشن است چو دریای خون شد همه دشت و راغ جهان چون شب و تیغ ها چون چراغ ز ناله کوس با کرنای همی کس ندانست سر راز پای سپهبد به گودرز گفتان زمان که تاریک شد گردش آسمان مرا گفته بود این ستار شناس که امروز تا شب گذشته سپاس ز شمشیر گردان چو ابر سیاه همی خون فشاند به آوردگاه سرانجام ترسم که پیروزگر نباشد مگر دشمن چینور چو شیدوش و روحام و گستهم و گیو، زرهدار خراد و برزین نیو، ز صف در میان سپاه آمدند، جگر خسته و کین خا آمدند، به ابرند آمد زهر سو غریب، به سان شب تار و انبوه دیو، و آن روی، هومان به کردار کوه بیاورد لشکر همه همگروه، از آن پس گزیدند مردان مرد که بر دشت سازند جای نبرد گرازه سر گیبگان با نهل دو گرد گران شیر دل چو گودرز و فرشید ورد چو شیدوش و لحاک شد هم نبرد عبا بیژن گیف کلباد را که بر هم زدی آتش و باد را ابا شطرخ نامور گیو را دو گرد گران مایه نیو را چو گودرز و پیران و هومان و توس نبود هیچ پیدا درنگ و فسوس چنین گفت هومان که امروز کار نباید که چون دی بود کار زار. همه جان شیرین به کف برنهید. چون من بر خروشم دمید و دهید توهی کرد باید از ایشان زمین نباید که آیند زین پس بکین به پیش اندر آمد سپهدار توس پیاده بیاورد و پیلان و کوس سفی برکشیدند پیش سوار سپردار و ژوپینور و نیزدار مجنبید گفتی چه از جای خیش سپر با سنان اندر آرید پیش ببینیم تا این نبرد سران چگونه گذارند گرز گران ز ترکان یکی بود با زور نام به افسون به هر جای گسترده کام بیاموخت کجی و جادوی بدانست چینی و هم پهلوی چنین گفت پیران به افسون پژو کزیدر برو تا سر تیغ کوه یکی برف و سرما و باد دمان بر ایشان بیا همان در زمان هوا تیدگون بود از تیر ما همین گشت بر کوه ابر سیاه چوب بازور در کوه شد در زمان برآمد یکی برف و باد دمان همه دست آن داران زکار فرو ماند از برف در کارزار از آن رستخیز و دم زمحریر خروش یلان بود و باران چیر به فرمود پیران که یک سر سپاه یکی حمله سازید زین رزمگاه چو بر نیزه بر دست هاشان فسرد نیارست بنمود کس دست برد و آن پس برآورد هومان غریب یکی حمله آورد بر سان دیو بکشتند چندان ز ایران سپاه که در یای خون گشت آوردگاه در و دشت گشت پر از برف و خون سواران ایران فتاده نگون ز کشته نبود جای رفتن به جنگ ز برف و ز شد جای تنگ سیاه گشت در دشت شمشیر و دست به روی اندر افتاد برسان مست نبود جای گردش در آن رزمگاه شده دست لشکر ز سرما تبا سپهدار و گردن کشان آن زمان گرفتند زاری سوی آسمان که ای برتر از دانش و هوش و رای نه در جای و بر جای و نه زیر جای همه بنده پرگناه توییم به بیچارگی داد خواه توییم ز افسون و از بی برتری جهاندار و برداوران داوری تو باشی به بیچارگی دست گیر تواناتر از آتش و زمهریر از این برف و سرما تو فریاد رس نداریم فریاد رس جز تو کس بیامد یکی مرد دانش پژوه به روحام به مود تیغ کو کجا جای بازور نستوه بود بر و تنبل بران کوه بود به جنبید روحام زن رزمگاه برون تاخت از پزمیان سپاه زره دامنش را به بر کمر پیاده برآمد بران کوه سر چو جادو به دیدش بیامد به جنگ عمودی ز پولاد چینی به چنگ چون روحام نزدیک جادو رسید سبک تیغ تیز از میان برکشید بیافکند دستش به شمشیر تیز یکی باد برخاست چون رستخیز